سلام دوستان، وقتتون بخیر. خیلی خوشحالم که با یه ویدیو جدید افتخار دارم که در خدمتتون باشم. من آریام و اینجا کانال IRFX Plus هست. حتما برای شما هم پیش اومده که تو سیستم ترید و معاملاتتون یه اشتباهی رو انجام میدید و خب شاید تا چند روز این اشتباه رو انجام نمیدید ولی بعد از مدتی بازم همون کار رو میکنید. خب دوستان، مغز ما این خاصیت رو داره که اگه تو حالت ترس یا هیجان قرار بگیره اطلاعات و داده های کوتاه مدت رو کنار میذاره و رفتار در واقع دفاعی یا هیجانی میکنه. یه مثال بزنم براتون. فرض کنید شما برای ورود به یک معامله یا یک پوزیشن یک ستاپ معاملاتی مشخص دارید ولی تایید نهاییش رنگ کندله. یک بار شما به این رنگ کندل توجه نمیکنید و اون پوزیشن رو میگیرید و ضرر میکنید. به خودتون میگید آقا من دیگه این اشتباه رو تکرار نمیکنم، ولی بعد چند روز باز هم تو هیجان ترید این اشتباه رو تکرار میکنید. خب باید چیکار کنید تو این شرایط؟ اصلا چرا این اتفاق افتاد؟ تو ادامه این ویدیو میخوایم راجع به این موضوع صحبت بکنیم، اما قبل از اون اگر مشتاقید که آموزش اصولی و دقیق معامله‌گری یا ترید فارکس رو ببینید ما رو دنبال کنید. ما روزهای دوشنبه و جمعه ویدیومون رو منتشر میکنیم، ولی اگر احساس میکنید یادتون میره اون زنگوله کنار رو هم بزنید که براتون نوتیفیکیشن ویدیو ارسال بشه. خب دوستان، برای جلوگیری از تکرار یک اشتباه شما باید اطلاعات رو از حافظه کوتاه مدتتون ببرید تو حافظه بلند مدتتون که تبدیل بشه به یک عادت براتون. چطور؟ ببینید، مغز شما با منطق تصمیم گیری میکنه. نمیتونید فقط بهش دیکته کنید که این کار رو بکن، این کار رو انجام نده. پس بهترین کاری که باید انجام بدید اینه که یک منطق بهش بگیرید. این منطق چیه دوستان؟ ژورنال معاملاتی. ژورنال معاملاتی چیه بچه‌ها؟ قبل از اینکه بخوام بگم ژورنال چیه باید اینو بهتون بگم. ژورنال رو اگر نمیدونید چیه و اگر ازش استفاده نمی‌کنید یک دوست صمیمی و متعهد رو کنارتون ندارید. اصلا هم کار سختی نیست داشتنش. فقط چیکار باید بکنید؟ فقط کافیه تو هر معامله هر کاری که انجام میدید رو توی یک سررسی تو روز مشخصی که ترید رو دارید انجام میدید بنویسید. یعنی بنویسید که چرا این معامله رو وارد شدید، این چه داراییه که تریدش کردید، کجا قرار از معامله خارج بشید، چقدر سود کردید. در نهایت ها ابتدا فقط اینا رو می نویسید. بعد از اینکه نتیجه معامله مشخص شد می نویسید که چقدر سود کردید، چقدر ضرر کردید، چقدر ریسک کردید توی معامله. همه این اطلاعات رو باید بنویسید. خب چه کمکی بهتون میکنه؟ آخر هفته تریدایی که انجام دادید رو باید چک بکنید. بررسی کنید که چقدر سود کردید، چقدر ضرر کردید، اصلا چرا سود کردید، چطور این اتفاق افتاد، چرا ضرر کردید، چیکار باید انجام ندید که ضرر کنید. همه این نکات رو آخر هفته ها میتونید برید و در واقع بررسیش رو انجام بدید. چرا؟ چون تو اون تریدی که هر روز دارید مینویسید باید در نهایت نتیجه گیری اون ترید هم بنویسید. بگید که آقا این معامله رو اگر این ساعت انجام نمیدادم و به جاش این ساعت انجام میدادم بهتر بود برام. همه این هفته ها رو کنار همدیگه باید آخر هفته ها بخونید، در واقع بررسیش بکنید، نتیجه گیری هفته برای خودتون درست بکنید و آخر هر 4 هفته هم دوستان نتیجه گیری ماهتون رو مشخص بکنید. مشخص بکنید که این ماه چطور بود، چیکار کردید، چیکار نمی کردید بهتر بود، چیکار کردید که معاملاتتون سوددهتر و بهتر شد. از اون نقطه ها به عنوان نقطه قوتتون بیشتر استفاده کنید و نقطه ضعفاتون رو کنار بذارید. اینجوری سیستم تریدتون هم دوستان من همینجور مداوم بهتر و بهتر میشه. استاپ هایی که میخورید هم کمتر میشه. خب دوستان، یه بار دیگه تکرار میکنم، اگه سیستم معاملاتی شما ژورنال نویسی رو نداره بدونید بسیار بسیار از بقیه دوستان عقب‌تر هستید. با این کار به مغزتون دوستان یه منطق و دلیل دادید که یک اشتباه رو دوبار تکرار نکنه و راجع بهش درست تصمیم گیری کنه در لحظه، چون دیگه ترس و استرس نداره، کنار رفته و راجع به اون چیزایی که در واقع براتون قوت بوده و مفید بوده هم راحت تر تصمیم گیری بکنه. اگه براتون این ویدیو خوب بودش لطفا ما رو لایک بفرمایید. ما رو تو اینستاگرام به نشانه IRFX Academy دنبال بفرمایید. توی تلگرام هم نشانه
ما IRFX AC هستش دوستان. اگر که سوالی داشتید میتونید زیر همین پست توی کامنت ها بپرسید و اگر هم که فکر میکنید احتیاج به جواب سریعتری دارید لطفاً توی گروه پشتیبانی IRFX که در واقع توی دیسکریپشن همین ویدیو براتون لینکش رو گذاشتم سوالتون رو مطرح بکنید، خیلی سریع بهتون جواب میدم. ویدیو بعدی که بهتون معرفی کردم نحوه ژورنال نویسی به وسیله نرم افزار نوشن هستش که خیلی کار رو ساده کرده. پس اگه براتون مفید بود اون رو هم ببینید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدارتون باشه.